آرتمیس آماده است. آماده برای تبدیل رویاها به واقعیت. آماده برای بازگشت بشریت به ماه و بردن ما به جلوتر از همیشه. اوج الهام و نوآوری تلاش‌های هرکول و همکاری پایدار. آرتمیس 1 آماده حرکته. نسل آرتمیس قرار اثری از خودش به جای بذاره. سفری به طول بیش از 500,000 مایل به ماه و بازگشت. درست از اینجا در مجموعه پرتاب 39 براوو آغاز میشه. اگرچه این اولین پرواز خدمه‌ای رو به همراه نداره، اما هر سیستمی رو در اعماق فضا آزمایش میکنه تا راه رو برای مأموریت‌های خدمه‌های آینده آماده کنه. وقتی آخرین حرکت انجام بشه و تیم‌های مرکز فضایی کندی این موشک رو رها کنند، بازوها برای زندگی غرش میکنند و ما شاهد آغاز یک مأموریت کاملا طراحی شده است. در 2 دقیقه و نیم ابتدایی آرتمیس رو از زمین بلند میکنه و شتابی رو ایجاد میکنه. در 6 دقیقه بعد فشار دادن به سربالایی و شتاب دادن به مدار به دنبال اون فشار از مرحله دوم برای بالا بردن اوراین به سمت بالاتر انجام میشه. و وقتی که تمام سیستم ها برای ادامه کار پاک شدن، مرحله دوم دوباره شلیک میکنه و اوریون رو فراتر از مرزهای زمین میبره. توی این مرحله است که ما به ماه میریم. همین روز طول میکشه تا به مقصد برسیم، ولی همینطور که ما تو سراسر فضای خالی میچرخیم، خیلی از روش‌ها و سیستم‌های جدید آزمایش و اثبات میشن. 240,000 مایل بعد اورایون وارد مداری بیزیشک به دور ماه میشه. مداری که اورایون رو به حدود 60 مایلی بالاتر از سطح ماه و سپس به 40,000 مایلی فراتر از ماه میبره. این فاصله بسیار دورتر از هر فضاپیمای درجه بندی شده توسط انسان. همینطور که رسیدن به ماه خیلی مهمه، بازگشت به زمین به همون اندازه مهم و چالش برانگیزه. هر مشاهده‌ای که انجام میدیم و هر درس که توی این سفر یاد میگیریم راه رو برای انسان‌ها آماده میکنه تا با خیال راحت به بیرون برن و به خونه برگردن. بنابراین در آخرین دورمون به دور ماه، اوریون موتور اصلی خودش رو شعله‌ور میکنه، از مدار ماه خارج میشه و سفر طولانی خودش رو آغاز میکنه. این یک فضاپیماییه که برای شرایط سخت اعماق فضا و همچنین شدت بازگشت به خونه ساخته شده. در نزدیکی زمین، اورایون از سیستم‌های اصلی قدرت و نیروی محرک ماژول سرویس‌های اروپایی جدا شده و برای توالی نهایی رویدادها آماده میشه. با ورود به جو زمین با سرعت 24,500 مایل در ساعت، سپر حرارتی خشم ورود مجدد رو تحمل میکنه. دمای هوای اطراف اورایون به نصف گرمای خورشید میرسه، اما سرعت اورایون رو هم به میزان قابل توجهی کاهش میده تا اینکه در نهایت چترها میتونن مستقل بشن و به اورایون اجازه بدن که با آرومی در اقیانوس آرام فرو بره. این سفر آرتمیس 1 به ماه و برگشتنش به خونه با امنیت کامل انجام میشه و الگویی برای همه موارد بعدی میشه. متحد با شرکای سر جهان، این چالشی که ما انتخاب کردیم، دست تو دست هم دیگه، قدم به قدم، راهو از زمین تا ماه به مریخ و فراتر از اون روشن میکنه. ما آماده ایم.